میدونستی خوردن آب انار با ترک سیگار ارتباط مستقیم داره؟ اگه میخوای با خواص بی‌نظیر این میوه آشنا بشی، تا پایان ویدیو با من همراه باش. دوستان و همراهان عزیزم سلام. امروز میخوایم درباره انار صحبت کنیم. یک میوه خوشمزه و همه فن حریف در برابر انواع بیماری ها. قدمت مصرف انار به بیش از 2000 سال قبل برمیگرده. زمانی که در روم باستان در اوایل قرن اول میلادی برای رفع کرم نواری روده استفاده میکردند، یا در طب هندی برای درمان زخم ها از برگ انار استفاده میکردن و روی زخم قرار میدادن تا ترمیم پیدا کنه. همچنین برای درمان اسهال خونی هم کارایی فراوانی داشته. در طب ایران قدیم هم برای درمان بیماری‌های ریوی ازش استفاده می‌شد. اما این میوه خاصیت درمانیش رو همچنان حفظ کرده و امروزه بیشتر از گذشته از خواصش آشنایی داریم. تمام ترکیب این میوه، چه پوستش باشه، دانه‌هاش باشه، هسته دانه‌هاش باشه، در انواع مختلف استفاده میشه به عنوان آب انار، خود انار به عنوان میوه در دسرها، سالادها، رب انار، به ترکیبات مختلفی که میتونیم ازش استفاده کنیم در برابر بیماری‌ها مفید هست. به عنوان اولین کارایی و درمان با انار. انار برای رفع شوره سر بسیار مفید هستش. افرادی که شوره سر دارن توصیه میکنم داخل شامپوشون یک مقدار آب انار اضافه کنن و با اون موهای سرشون رو شستشو بدن. شوره سر رو از بین میبره. در آقایان هم که دچار ریزش مو هستند باعث قطع شدن ریزش موی اونها میشه. اگه کیست گلو یا قسمت عفونی در گلو دارید اصلا نگران نباشید. میتونید روزانه به مدت 3 روز هر 2 ساعت یک بار یک مقدار آب انار که داخلش یک مقدار نمک طبیعی اضافه کرده باشید رو داخل دهانتون بچرخونید، داخل گلو قرقره کنید، سرتون رو به سمت راست و چپ بچرخونید که تمام ناحیه گلو و دهان باهاش آغشته بشه و سپس قورت بدید. ایرادی هم نداره، برای رفع عفونت‌ها مفید هستش. نیازی به دارو و جراحی پیدا نمی‌کنید. مورد بعدی انار و دهان و دندان هستش. افرادی که دهانشون آفت میزنه و درمان دارویی هم براشون زیاد اثر نمیکنه میتونن از پودر پوست خشک انار به عنوان دارو استفاده کنن. پوست انار رو اجازه بدید خشک بشه، پودر کنید و روی محلی که آفت زده قرار بدید. خیلی سریع آفت ها رو از بین میبره، چون خاصیت ضد قارچی، ضد باکتریایی و ضد ویروسی داره. سرشار از ویتامین و مواد مغذی هم هست، سریعا درمان میکنه. برای برطرف کردن بوی بد دهان هم میتونید آب انار رو در دهانتون بچرخونید که بسیار مؤثر هست و این بو رو از بین میبره. حتی وقتی که دندونتون رو کشیدید میبینید که خونریزی میکنه، برای قطع این خونریزی هم همون پودر پوست خشک انار رو روی محل خونریزی قرار بدید، به سرعت این خونریزی رو قطع میکنه. دوستان عزیزم، اگر تا اینجای مطلب براتون مفید بوده لطفاً لایک و سابسکرایب کنید، به دوستانتون هم معرفی کنید تا به ادامه مبحث بپردازیم. خاصیت دیگه پوست انار ضد عفونی کردن هوای منزل هستش، مخصوصا در مناطقی که هوای آلوده‌ای دارند. توصیه می‌کنم در منزل مثل زمانی که اسفند دود می‌کنید پوست انار رو هم داخلش بریزید و دود کنید. هوای منزل رو به خوبی ضد عفونی می‌کنه و باعث بهبود تنفستون میشه. در بچه‌هایی که تازه دندون در میارن احتمالا مواجه شدید که تب بالایی دارن و اسهال میگیرند. به خاطر خاصیت ضد التهاب و ضد اسهال پوست انار، یه تیکه پوست انار تازه رو بدین دستشون، بچه داخل دهانش با لثه یا دندونش اون رو بگیره و میکشه. این خاصیتش به بدنش منتقل میشه، اسهال برطرف میشه و تبشون رو به شدت پایین میاره. مورد بعدی انار و پیشگیری از آلزایمر هست. افرادی که از کاهش تمرکز شاکی هستند، حتی بچه‌های در سن مدرسه که عدم تمرکز دارن و یا کاهش یادگیری، توصیه میکنم روزانه حتما انار استفاده کنید، باعث تقویت سیستم حافظه و یادگیریشون میشه. مورد بعدی انار و سیستم قلب و عروقه. انار مانع از تجمع کلسترول و پلاک ها داخل عروق خونی میشه، آتروسکلروز رو برطرف میکنه، مثل یک آنژیوی طبیعی برای قلب عمل میکنه و بهبود عملکرد قلب رو به همراه خواهد داشت. همچنین پتاسیم فراوانی داره و فشار خون رو تنظیم میکنه. پس سیستم قلب و عروقتون به خوبی کار خواهد کرد و مشکلی نخواهند داشت.
مورد بعدی انار و کبد هستش. انار ماده‌ای به نام پلیفنول داره که مانع از تجمع چربی در اطراف کبد میشه. در افرادی که در معرض کبد چرب هستن یا حتی به کبد چرب مبتلا هستن میتونن روزانه انار استفاده بکنن و باعث از بین رفتن حالت کبد چربشون خواهد شد. اما افرادی که هپاتیت دارن یا آنزیم‌های کبدیشون سطح بالایی رو در آزمایشات نشون میده، به روشی که الان خدمتتون عرض میکنم انار رو استفاده کنن، سطح آنزیم‌های کبدی کاهش پیدا میکنه. به مدت 3 شبانه روز هر 2 ساعت یک بار 1 لیوان آب انار که داخلش 1 قاشق چایخوری عسل اضافه کردید به خاطر طعمش استفاده کنید. چیزی دیگه استفاده نکنید، فقط آب انار. و 3 روز مداومت کنید، بعدش آزمایش بدید. سطح آنزیم‌های کبدیتون به شدت پایین خواهد اومد. دقت کنید که قبل از این 3 شبانه روز از عملکرد روده‌هاتون مطمئن باشید، یبوست نداشته باشید و تخلیه روده به خوبی انجام گرفته باشه. انار و پیشگیری از سرطان. انار ماده‌ای به نام فلاونوئید داره. برای پیشگیری از سرطان بسیار مفید هستش. مخصوصاً اگه انار رو با هسته بجویید، بسیار موثره. سرطان پوست، سرطان ریه و سرطان پروستات رو به شدت احتمال ابتلاش رو کاهش میده. مورد بعدی روغن هسته انار هست و خواص مختلف اون. برای افرادی که خارش پوست سر دارن توصیه میکنم که روغن هسته انار رو به آرامی روی پوست سر ماساژ بدن. خارش پوست سر و حساسیت اون رو کاهش میده و به مرور از بین خواهد برد. همچنین روغن هسته انار خاصیت کلاژن سازی داره. برای جوانسازی پوست مفید هست. اصلا به انار میگن میوه جوانی. افراد بالای 50 سال مخصوصاً اگه روی پوستشون بمالن باعث کاهش چین و چروک صورت میشه و کلاژن سازی اتفاق میفته و پوستشون به مرور جوانتر و شادابتر خواهد شد. در افراد مختلف هم در سن جوانی هم ایرادی نداره، خیلی هم خوب هست. اگر روی پوستتون ماساژ بدید روغن هسته انار رو، جلوی بیماری‌های پوستی، اگزما، پسوریازیس، آکنه یا جوش، لک‌های پوستی رو میگیره و به مرور اونها رو از بین میبره. مورد بعدی انار و پیشگیری از آرتروز هستش. میدونید که انار خاصیت ضد التهابی داره، پس التهاب مفاصل رو کاهش میده و آرتروز رو بهبود میبخشه. فایده دیگه انار برای افراد چاق و دارای اضافه وزنه. افراد چاق اگه یک دوره مداومت کنن به مصرف آب انار، روزانه 2 لیوان آب انار به مدت 1 ماه استفاده کنن، چربی سوزی اتفاق میفته و کاهش وزن رو خواهند دید. همچنین خاصیت دیگه انار برای افزایش میل جنسی هستش. انار باعث افزایش هورمون تستوسترون در آقایان میشه و باعث افزایش میل جنسیشون خواهد شد. جلوی بیماری ها و سرطان پروستات رو میگیره. و اما دمنوش دارچین و انار برای جلوگیری از ایجاد سنگ‌های ادراری و حل شدن سنگ‌های کلیوی که تازه در حال تشکیل شدن هستند. 1 عدد انار علاوه 1 تیکه چوب دارچین رو داخل آب جوش بندازید. اجازه بدید 20 تا 30 دقیقه دم بکشه. میتونید با نبات یا عسل سرورش کنید. مداومت و مصرف این دمنوش باعث حل شدن سنگ‌های ادراری و جلوگیری از تشکیل سنگ‌های بزرگتر خواهد بود. و اما آب انار و تاثیر اون بر ترک سیگار. افرادی که در دوره ترک سیگار هستند، غلظت خونشون بالا هست، چون مدت زمان زیادی رو سیگار مصرف کردن. طبیعتاً نیکوتین و سموم بدنشون هم بالا هست و باید سریعاً از بدن دفع بشه. یکی از بهترین نوشیدنی ها که کمک میکنه این دوره رو سریعاً طی بکنند آب انار هستش. توصیه میکنم روزانه 1 تا 2 لیوان آب انار میل کنن، چون غنی از ویتامین C هستش. نیکوتین و سموم رو به سرعت از بدن دفع میکنه، از طرفی خون رو رقیق میکنه و غلظت خون رو کاهش میده. دوستان و همراهان عزیزم، متشکرم که تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. این ویدیو رو هم به عزیزانتون ارسال کنید. روز خوبی داشته باشید. خدا نگهدار.